آیا جبر میتواند در مورد هندسه اظهار نظر کند؟ هندسه علم است ولی جبر روش محاسبه است. کدوم روش محاسبه میتواند بر علم خورده بگیرد؟ این اساتید که واقعا حقشون نیست به اونا اساتید خطاب کنیم، اونا این چنین میکنند. نظریه گالوا به ما ارائه میکنند. نظریه گالوا در مورد تسلیس زاویه کوسینوس قوه 3 را به ما ارائه میدهد. آیا ما در صفحه صحبت میکنیم یا در فضا؟ اگر در صفحه صحبت میکنیم چرا اینجا کوسینوس به قوه 3 میرسد، درجه 3 میشود؟ مگر نمیدانیم که هر چیزی که به قوه 3 برسد فضایی میشود؟ مخصوصا هندسه. شما که کوسینوس را خط کرده اید، تبدیل به خط نموده اید به غلط، این را به قوه 3 میرسانید. آیا نمیدانید 3 خط در یکدیگر ضرب شوند ایجاد حجم میکنند؟ آیا تسلیس زاویه رو ما باید در صفحه انجام دهیم یا در فضا؟ فضا میگوید تسلیس زاویه روی صفحه محال است. من میگویم بسیار حرف مزخرفی است، بسیار مزخرف است، بدور از عقل است. هر کسی همچین حرفی رو گفته است ابله بوده است، جاهل بوده است. آدم عاقل نمیپذیرد که موضوع صفحه به فضا کشیده شود. و بعد میبینیم من با 5 خط راست 3 زاویه همزمان را تسلیس میکنم و به اون نظریات پوسیده پوچ وقعی نمی نهم، ولی اساتید از قبول اون خودداری میکنند. میدانم این زمان احتیاج دارد. زمان حلال خوبی است، همانگونه که آب بسیار حلال با ارزشی است، زمان هم حلال با ارزشی است. زمان جهالت ها و نادانی ها را به خوبی در خود حل می کند و به موقع نشان می دهد. من به این اصل بسیار بسیار مهم و اساسی رسیدم. روی پیرامون دایره 2 زاویه مجاور به هم با یکدیگر نسبتی دارند. هر نسبتی، مساوی، بزرگتر، کوچکتر، به هر مقدار. من میگویم پرشمار کمانهای دیگر هم مجاور هم قرار دارند که اونها هم دارای همین نسبتند. اگر این را ریاضیدان ما میفهمید قطعا مسئله تسلیس زاویه را حل میکرد. آیا شما ببینید این اصلی رو که من گفتم میتوانید رد کنید یا نه؟ روی هر دایره، محیط دایره 2 کمان مجاور هم وجود دارند که نسبت به یکدیگر نسبتی دارند و پرشمارند کمانهای دیگر که آنها هم همین نسبت رو دارند. کسی میتواند محلی را برای تعیین اون کمانها تعیین کند؟ بیایید با ریاضی آشتی کنیم، بیایید با عالم آشتی کنیم. اینقدر با من دشمنی نکنید، اینقدر سرسختی نکنید. بالاخره علم است. علم به کرسی می نشیند و اونجاست که شما اون وقت خجالت خواهی کشید که چرا به موقع قبول نکردید. عالم از علم فرار نمی کند. اون جاهل است، اون عالم نماست که از علم می گریزد. ما اومدیم کتابایی رو چاپ کردیم، در اختیار همگان گذاشته ایم. چرا ایش مراجعه نمی کنید؟ چرا نمی کنید؟ در مسائلی مثل اینترنت، مثل فرض کنید گوگل و غیره اصلا نسبت به کارهای ما حساسیت نشان نمی دهند.
من به این نتیجه رسیدم که دنیا عالم جاهل پرور است، نه عالم پرور. بیایید با علم آشتی کنیم، بیایید علم را بها نهیم. علم بسیار با ارزش است. آنچه که قوی هست جهالت است. من میگویم اگر از علم بگریزی ناچاری، مجبوری به جهل در آویزی. جهل بسیار زشت است، کریه است. عالم شو.